چون اومدیم با تو چت جی پی تی میخوایم خیلیاتون لیلی لالی را یا زبونم که لیلی لالی را اسمش رو کامل اسمم یا توم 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 سحور یا ترالاله و ترالالا رو میشناسیم. من اومدم یه دونه از اونا بشناسم درست کنم از هوش مصنوعی. خب میخوایم بگیم سلام، میتوانی یک مثلا چی بذاریم، یه وال، چون تا حالا نه بگیم میخوام یه دونه ایرانی درست کنم، یه دونه کوسه، نه نمیخوام اترالاله رو ترالالا اسکی برم، خواستم بگم کوسه ای که نینجا باشه که نه. یه دونه وایسیم ببینم چی میتونه باشه. آها بچه ها، اون چیزی که به فکرم زد یه دونه پانداه که یه نینجا ترکیب شده. یک پاندا، نه یک عدد گاو که با سیب، مثلا میتونی یه گاو که با سیب ترکیب شده برام بفرستی، اسمش را یک چیز تو مایه ایرانی ایتالیایی کن. سوالم نپرس، چون بچه سوال میپرسه میره رو اعصابتون. فقط گاوه یه دانه، گاوه روی دو پاش ایستاده باشه و یک یه دونه دستش باشه و دیگه چیکار یک چرا من زدم پاس، دستش باشه و همین دیگه. ببینیم چی میشه. فقط گتینگ استارتد و بعد چند دقیقه صبر کنیم.